نهاد پشتیبانی از کودکان با نزدیک به 1700 پسر و دختر که سنشان زیر 18 سال است در ولایت‌های مختلف درباره تاثیر محدودیت‌های تحصیلی مصاحبه انجام داده است. یافته های این نظرسنجی نشان می دهد که 45% از دختران به مکتب نمی روند، در حالی که این آمار در میان پسران به 20% می رسد. یک ماه پس از حاکمیت طالبان، سودابه نژند روند آموزش به کودکان را آغاز کرد. این آموزگار اکنون دختران بالاتر از صنف ششم را نیز در اینجا آموزش می دهد. بعد از اینکه مکاتب برای دخترها بسته شد، ما خواستیم یک فضا را به می دخترها ایجاد کنم و در این صنف یک مکتب پنهانی است، البته یک خانه است که ما میز چوکی برشان گرفتیم و دخترها می اینجا درس می خوانند. جای ناراحت کننده است. مکتب واقعا یک لذت خاص خود داره و ما بسیار هم صنف خود می بینیم که در اینجا نمیایند ولی در خانه هستند. بسیار ناراحت کننده است که مکتب ها را برای دخترها بند ساختند. اسوشیتد پرس گزارش داده است که هیچ نشانه‌ای برای جزئی بازگشت دختران بالاتر از صنف ششم به مکتب وجود ندارد. بسته ماندن مکاتب به نفع یک حکومت، به نفع یک دولت می باشه، بلکه برای ضررش می باشه. به خاطر اگر ما یک زن آموزش می دهیم، می فهمیم که ما تمام یک جامعه را آموزش می دهیم. رئیس دفتر حقوق بشر نمایندگی سازمان ملل متحد در افغانستان دورماندن دختران بالاتر از صنف ششم را به مکتب نگران کننده می داند. نزدیک به یک سال می شود که دختران بالاتر از صنف ششم از رفتن به مکتب باز ماندند و آینده مبهم دارند.